بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از الله متعال خواستارم که به من گوینده و به شما شنوندگان این توفیق رو عنایت بکند که بنده به گفته هایم و شما به شنیده هایتون عمل بکنید تا اینکه بتوانیم سعادت دنیا و آخرت نصیبمون بشود. امروز در رابطه با باور به الله متعال که در واقع باعث سعادت انسان در دنیا و آخرت می شود صحبت می کنیم. غالباً انسان هایی که به الله متعال باور دارند در دنیا بیشتر احساس سعادت می کنند، برای اینکه معتقدند که خالقی دارند، آفریننده‌ای دارند و زیر نظر او هستند و او رعایت می کند و در حفاظت او هستند و معتقد به این هستند که ما در دنیا عبث و بیهوده آفریده نشدیم و الله متعال اونطوری که ما رو دستور داده عمل میکنیم. اما انسانهای کافر، انسانهای بیدین، انسانهای کمونیست، انسانهای بی خدا از این مقوله محروم هستند. در دنیا احساس پوچی میکنند، اصلا حیران هستند، سرگردان هستند، نمیدونن در دنیا چه وظیفه‌ای دارند، برای اینکه به خالق باور ندارند، یا اینکه انسانهای دیگر اونها رو سرراه و بیراه میکنند. جامعه شناسان، فیلسوفان، روانشناسان و خیلی از کسانی که معتقدند که سیاستمداران، خیلی از این کسانی که معتقدند ما میتونیم راه رو به اونها نشون بدیم، اونها رو در بیراهه‌ها قرار میدن، از اونها بیگاری میکشند و اونها رو در مسیرهای نادرست بر اساس هوا و هوس، خواهشات نفسانی، افکار غلطی که تحت تاثیرش هستند قرار میدهند. در نتیجه یک انسانی که به الله متعال باور دارد به عنوان یک باور بنیادین و اساسی در دنیا احساس سعادت بیشتری می کند. قرآن کریم به عنوان کتاب مسلمانان و به عنوان کتابی که راه و روش زیستن و زندگی رو به انسان می آموزد و مهمترین مسئله‌ای که بهش میپردازد پرداختن به باورهای اساسی و بنیادین هست و پایه‌های ایمان هست و میخواهد اینها رو در ذهن ما و در فکر ما و در اندیشه ما محکم و استوار بگرداند تا بر اساس اینها ما به سعادت برسیم. در همین راستا الله متعال در واقع در قرآن کریم برای اثبات وجود الله متعال از روش‌های مختلفی استفاده میکنه و اونها رو مطرح میکنه برای اینکه در واقع ما به وجود الله متعال پی ببریم. یکی از روش‌هایی که الله متعال استفاده کرده در قرآن کریم این هست که شگفتی‌های جهان آفرینش، شگفتی‌های خلقت، شگفتی‌هایی که در آفاق و انفس وجود دارند، در واقع اینها رو برای ما ذکر میکنه و میگه اینها دلیل بر وجود الله متعال هستند. آسمان با این گستردگی، ستارگان و در واقع ماه و خورشید و منظومه شمسی و سایر منظومه هایی که در جهان هستی وجود دارند، همه اینها رو الله متعال به شکل‌های مختلف ذکر میکنه و میگه اینها دلیل بر پروردگار هستند، وجود خالقی هستند، وجود آفریننده‌ای هستند و شما نمیتوانید این همه شگفتی رو در جهان هستی ببینید، این همه شگفتی رو در آفرینش و در درون خودشون در واقع آیات آفاق و انفسی رو ذکر میکنه. آفاق یعنی جهان هستی و اون چه که وجود داره پیرامون ما، و آیات انفسی یعنی اون چه که در ما وجود داره، اینها رو ذکر میکنه. همه اینها رو به عنوان دلیل بر وجود الله متعال و این که نمیتواند جهان بی این گستردگی و شگفتی بدون خالق و آفریننده‌ای باشد. و دوم، الله متعال در کتاب خودش در قرآن کریم آیاتی رو ذکر میکنه که اسما و صفات الهی رو در واقع ذکر میکنه که این الله و این معبودی که و این پروردگار و این ربی که جهان هستی رو آفریده دارای این صفات هست، دارای علم هست، دارای قدرت هست، دارای سمع هست، دارای بصر هست، غفور هست، رحیم هست، جبار هست، قهار هست.
اینها صفات الله متعال رو هم برای الله متعال برای معرفی خودش ذکر میکنه و میگه من دارای این صفات هستم، پس مرا بشناسید. پس قرآن کریم از این دو روش به صورت گسترده در قرآن استفاده کرده برای اینکه ما رو با الله متعال آشنا بکنه و معرفی بکنه که این پروردگاری که شما باید بهش ایمان بیاورید و این پروردگاری که شما باید عبادت و پرستشش بکنید چگونه پروردگاری است. ذاتی است خالق و آفریننده، ذاتی است عالم، ذاتی است غفار و غفور و رحیم و همه این صفات رو برای ما ذکر کرده. اما دلایلی که در واقع بر وجود الله متعال دلالت میکنند، نخستین و مهمترین دلیل فطرت هست. ببینید انسان قطع نظر از این که تحت آموزش قرار بگیره، چیزی اصلا بهش بگن، یک سری تمایلات فطری و درونی داره که در فطرت انسان، در درون انسان، در سرشت انسان الله متعال اینها رو قرار داده. تمایل انسان به زیبایی ها، تمایل انسان به راستگویی و درستی، تمایل انسان به مثلا به عنوان مثال به ازدواج. خیلی از این مسائل رو الله متعال در فطرت و درون انسان قرار داده که اگر فطرت انسان دستکاری نشه اینها رو به راحتی تشخیص میده. گرایش انسان به سوی خدا، به سوی یک خالق، به سوی یک آفریننده، به سوی یک معبود هم در درون انسان و در سرشت انسان نهفته شده و الله متعال این رو در فطرت انسان و در سرشت انسان گذاشته. به همین خاطر بیشتر انسانهای روی زمین، بلکه اکثریت بسیار بالایی از انسانها به نحوی یک چیزی رو، معبودی رو خالق میدونند و پرستش میکنند، گرچه بر اثر آموزش های غلط، بر اثر محیط، بر اثر مسائل مختلف، هوا و هوس، در خیلی ها به انحراف کشیده شدند، ولی به هر حال در اصل اون گرایشی که به سوی یک معبود دارن، یک خالق و آفریننده دارن، اکثر انسان ها مشترک هستند. و حتی میگن همون کمونیست ها و خدا ناباورانی که تلاش میکنن که خدا را هم انکار بکنن، در اون سویدای قلب خودشون و در درون خودشون یک گرایشی به سوی الله و پروردگار دارند و چه بسا ناخودآگاه اسم پروردگار رو به زبان میآورند. قرآن کریم میفرماید فاقم وجهک للدین حنیفا، چهره‌ات را برای دین یک سویه و به صورت حنیف، بدون از اینکه رو به چیزهای دیگری بکنی، بگردان. فطرت الله التي فطر الناس علیها، این فطرت الهی است. اینی که انسان به سوی پروردگار گرایش داشته باشد، اینی که معبودی رو عبادت بکند، خالقی رو بشناسد، این فطرتی است که الله متعال انسانها رو برش آفریده. لا تبدیل لخلق الله، تبدیلی برای خلق الهی وجود ندارد. ذالک الدین القیم، این اون دین مستقیم و راست و استوار هست. ولکن اکثر الناس لا یعلمون، اما بیشتر مردم این مطلب رو نمیدانند. خب وقتی که گرایش به الله، گرایش به معبود، گرایش به پروردگار در درون انسان و در فطرت انسان نهفته است و گذاشته شده است، این سوال پیش می آید که پس چرا انسانها در طول تاریخ به انحراف کشیده شدند، بیراه رفتند و نتوانستند پروردگارشون رو بشناسند؟ نبی اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیثی در این زمینه اشاره کردند و فرمودند که کل مولود یولد علی الفطره، هر مولودی که در دنیا متولد می شود، فرزندی که در دنیا متولد می شود، اساساً بر فطرت، یعنی بر اسلام، بر توحید، بر یکتاپرستی آفریده می شود. فابواه یهودانه او ینصرانه او یمجسانه، این پدر و مادرش هستند که این یهودی میکنن، نصرانی میکنن، مجوسی میکنن. پیامبر این گونه فرمودند. و خب میشه گفت که بت پرستش میکنند، میشه گفت که ستاره پرستش میکنند. در نتیجه درستی که الله متعال فطرت رو گذاشته، ولی وقتی بچه این متولد میشه در واقع تحت تأثیر موارد مختلفی است. اولا تحت تأثیر آموزش هست،
پدر و مادر بهش چی میآموزند، محیط بهش چی میآموزد، مدرسه و آموزشگاه و کودکستان و دبستان و راهنمایی و دبیرستان و دانشگاه بهش چی میآموزند. خب اگر این آموزه‌های غلط و نادرستی باشند، فطرت رو منحرف میکنند و فطرت رو به بیراهه میبرند. اینجاست که الله متعال برای اینکه این فطرت درست بشه انبیا رو میفرسته که ما در زمینش صحبت خواهیم کرد. و نکته دومی که چه بسا تأثیر بگذارد بر فطرت و انسان رو به بیراهه بکشاند، هوا و هوس هست، خواهشات نفسانی هستند. چه بسا فطرت انسان رو مثلا از این که مرتکب زنا بشود باز دارد، از این که مرتکب مثلا شراب بخورد، چون عقل انسان رو از بین میبرد، یک فطرت سلیم و عقل سلیم انسان رو باز بداره. ولی خواهشات نفسانی انسان رو به سوی گناه، به سوی معصیت، به سوی شرابخواری، به سوی ارتکاب عمل زشت زنا و موارد دیگه سوق میده. پس مورد دومی که میتواند فطرت رو دستکاری بکند هوا و هوس هست. هوا و هوس میگه شما خدا رو انکار بکن برای اینکه دستت باز بشه، بتونی هر لذتی رو در دنیا بدون حد و مرز ازش استفاده بکنی. و این هست که هوا و هوس هم مورد دیگری است که انسان رو دچار مشکل میکنه. شیطان، وسوسه های شیاطین جن و انس اونطوری که در قرآن کریم وارد شده انسان رو از فطرت دور میگرداند. در نتیجه اینها تمام مواردی هستند که انسان رو دور میکنند. شیطان سوگند یاد کرده و گفته فبعزتک لاغوینهم اجمعین، سوگند به عزت توی پروردگار که من همه این انسانها رو گمراه بکنم، الا عبادک منهم المخلصین، مگر بندگانی که خالص شدند، بندگانی که به اندازه اخلاص داشتند که تبدیل به خلوص شدند. پس شیطان هم داره تلاش میکنه. ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، اونطوری که در حدیث صحیح پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شده، شیطان مانند خون در رگهای انسان جریان دارد و چه بسا هر آن در دل انسان وسوسه‌ای بیاندازد و انسان رو به گمراهی بکشد. الذی یوسوس فی صدور الناس، اون شیطانی که در سینه های مردم وسوسه می کند. یا پس اینها همه عواملی هستند که میتونن فطرت رو به انحراف بکشونند. یا در اون آیه دیگر قرآن کریم میفرماید قال قرینه ربنا ما اطغیته ولکن کان فی ضلال بعید. شیطان که روز قیامت، اون قرین انسان که یک شیطانی که قرین انسان هست، روز قیامت از این انسانی که گمراهش کرده، بیراهش کرده، ابراز و اعلام براءت و بیزاری میکنه و اون قرینش بهش میگه پروردگارا من گمراهش نکردم، خودش در ضلال بعید بود، خودش در گمراهی بعیدی به سر میبرد، من این انسان رو گمراه نکردم. اینها همه در واقع دلیل بر این هستند که میتوانند انسان رو گمراه بکنند. خب برای اینکه انسان مسیر آموزش‌های غلط یا نره، خب باید آموزش درست ببینه. برای اینکه مسیر هوا و هوس رو نبینه باید از دستور خدا و رسول اطاعت بکنه. برای اینکه از شر شیطان و شیاطین انسان باید در پناه بمونه، باید در واقع به الله متعال پناه ببرد. قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنة والناس. بگو ای پروردگار مردم، ای مالک مردم، ای معبود مردم، من به تو پناه میبرم از شر اون وسواسی که در سینه ها وسوسه می کند و چه حالا اون خناسی که بسیار وسوسه‌گر هست، چه از جنها باشد و چه از انسانها باشد. در نتیجه فطرت انسان رو به سوی پروردگار، به سوی خداپرستی و معبودی به حق الله متعال سوق میدهد. اما آموزش‌های غلط، شیطان و هوا و هوس تلاش میکنند که انسان رو به سقوط، به منجلاب سقوط و بدیها و زشتیها و پلشتیها سوق بدن و این انسان هست که باید برگزیند که از فطرت سلیم و پاک که به سوی زیبایی ها و خوبی ها و کمال
تمایل دارد اطاعت بکند یا از هوا و هوس و آموزش‌های غلط و شیطان پیروی بکند که انسان را به سوی فساد بکشاند. و یک نکته دیگری که در واقع در اینجا قابل ذکر هست که یکی از اون چیزهایی که فطرت انسان رو بیدار میکنه، تلنگر میزنه که انسان در مسیر درست قرار بگیره، مصیبت‌ها و گرفتاری‌ها هستند که چه بسا اگر فطرت به صورت کامل نابود نشده باشد، مسخ نشده و از بین نرفته باشد با اعمال بشر، با کرداری که بشر انجام میدهد، چه بسا وقتی انسان دچار مصیبت میشود، اون مصیبت باعث میشود که فطرت بیدار بشه، فطرت آگاه بشه، به خودش بیاد و حرکتی انجام بده. الله متعال در این زمینه میفرماید هو الذی یسیرکم فی البر والبحر. الله متعال ذاتی است که شما رو در دریا و خشکی به حرکت در میآورد، هنگامی و اون هنگامی که شما در کشتی هستید و در حال حرکت هستید. و بعد به هر حال در پایانش میگه و جاءهم الموج من کل مکان، موج از هر طرف انسان را احاطه میکنه. و ظنوا انهم احیط بهم، و اینجا دیگه انسان ها به این باور میرسند که ما دیگه تمام شدیم، نابود شدیم. دعوا الله مخلصین له الدین، در اینجا الله رو خالصانه صدا میکنه. این صدای چی هست؟ صدای فطرت هست، بیداری فطرت هست که میگن لئن انجیتنا من هذه لنکونن من الشاکرین، اگر از این ما رو نجات بدی ما از شاکران هستیم و از الله متعال تشکر و سپاسگزاری خواهم کرد. پس این میتونه مصیبت، میتونه تلنگر بزنه و فطرت رو بیدار بکنه. اما متاسفانه باید بگم که امروزه فطرت بعضی ها که دلیلی است بر باور خداشناسی و انسان رو به سوی خداشناسی میبره، مسخ شده و حتی در شرایط سخت هم غیر خدا رو صدا میزنند و از غیر خدا کمک میخواهند. مشرکین مکه رو هم قرآن کریم میگه ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض لیقولن الله. اگر از اون مشرکین مکه هم بر اساس فطرتی که هنوز در درونشون زنده بود و پویا بود، اگر از اونها هم میپرسیدید که چه کسی آسمانها و زمین رو آفریده، اونها حتما میگویند الله آفریده، برای اینکه در واقع این فطرت در اونها جریان دارد. و دلیل دوم علاوه بر فطرت این هست که هر آفریدگاری آفریننده‌ای دارد. نمی شود شما بگید یک کشتی بسیار بزرگ من دیدم که در دریا در حال حرکت بود ولی خود به خود در دریا این درست شده بود. نمی توانید شما بگویید در کویر لوط یا در فلان صحرا یک شهر بزرگ زیبا مجلل و خوب ساخته شده بود ولی اینو هیچ کس نساخته بود، خود به خود ساخته شده بود. هیچ عقل سلیمی این نکته رو از ما نمیپذیرد. پس مگر می شود این جهان به این بزرگی و این هستی به این بزرگی با این همه در واقع شگفتی هایی که درش وجود دارد، مگر می شود که اینها بدون الله متعال آفریده شده باشند؟ پس قانونی که میگوید هر آفریدگاری آفریده ای دارد به ما می آموزد که در واقع جهان خالق و آفریننده ای دارد و ما باید تسلیم بشیم و هنگامی که تسلیم شدیم از قوانین او پیروی میکنیم و وقتی که پیروی کردیم سعادت در دنیا و آخرت برای ما به استقبال می آید. امیدوارم که الله متعال به ما این توفیق رو عنایت بکند که بتوانیم این باور به الله متعال رو در وجود خودمون تقویت بکنیم تا اینکه به سعادت دنیا و آخرت برسیم. از اینی که ما را همراهی کردید تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، الله نگهدارتون.